سلام بچه ها، چطورین؟ خوش اومدیم به یه ویدیو دیگه. آقا توی این ویدیو قراره بریم سراغ برنامه ویپاد. برنامه ویپاد برنامه رسمی بانک پاسارگاد. از طریق برنامه ویپاد میتونیم توی بانک پاسارگاد حساب باز کنیم، کارت دریافت کنیم و غیره که ما با اینه کار نداریم. ببینید، بانک پاسارگاد جدیدن یه طرحی داده. شما با استفاده از برنامه ویپاد میتونین تا 30 میلیون تومان بدون چک، بدون ضامن، بدون هیچ چیزی وام بردارین. همچنین تا 50 میلیون تومان هم به شما اعتبار خرید میده که با استفاده از این اعتبار خرید میتونین خرید انجام بدین. ببینید، اون 30 تومن وام که جدای قضیهش، این 50 میلیون تومن رو شما فقط میتونین خرید بکنید. خیلی خب، میریم جلوتر دوتاش هم توضیح میدیم. فقط قبل از انجام این کار لطف کنید، اگه از این سبک ویدیوها خوشتون میاد حتما ویدیو رو لایک بکنین، کانالم حتما سابسکرایب کنین. بریم سراغ کارمون. ببینید، برای اینکه شما بخواید برنامه ویپاد رو نصب بکنین، حتما وارد بازار بشین. ببینید، حتما وارد برنامه بازار بشین، سرچ کنین پاد یا وی پاد، فرقی نمیکنه. خیلی خوب، ببینید آورد برنامه بانک پاسارگاد. شما این برنامه رو نصب میکنین. چرا میگم از بازار نصب بکنین؟ واسه اینکه خب امن‌تره دیگه. بازار خب یه پلتفرم رسمیه، بهتر از اینه که از اینترنت و اینا دانلود بکنین یا از خود سایت بانک پاسارگاد دانلود بکنید. خیلی خوب، بعد از اینکه نصب کردین چیکار میکنین؟ میایین برنامه ویپاد رو باز میکنین. اوکی، برنامه ویپاد رو باز میکنین. خب بعد از اینکه برنامه ویپاد رو باز کردین، به این صفحه منتقل میشین. اینجا روی گزینه ورود به برنامه کلیک میکنم. اینجا ازم یه شماره میخواد. ببینید، شماره تلفنتون اینجا وارد میکنین. فقط حتما باید دقت کنید که شماره تلفن به اسم خودتون باشه، یعنی شماره موبایلی که اینجا وارد میکنین باید به اسم خودتون باشه، چون در ادامه اطلاعات کارت ملیتون هم ازتون میگیره. اگه شماره به اسم خودتون نباشه نمیتونین از خدماتش استفاده بکنین. خیلی خب، من اینجا شمارم رو وارد میکنم، یه کد فعال سازی واسم میفرسته، اون کدم وارد میکنم. خب بعد از اینکه شمارتون رو وارد کردین و کدتون اومد، اینجا به شما میگه که ثبت کد دعوت بکنین. ببینید، اگه کد دعوتی داشته باشین میتونین اینجا وارد بکنین، چون یه سری امتیازات بیشتری میده. اگه بدون کد وارد بکنین مشکلی نیستا، وارد برنامه میشه، ولی خب امتیاز کمتری بهتون میده. پس به خاطر همین پیشنهادم اینه که کد دعوت وارد بکنین. حالا اگه کد دعوت هم نداشتین، من توی کامنت ها یا توی توضیحات ویدیو کد دعوت خودمون میزنم، میتونین وارد بکنین. بازم میگم واسه من هیچ تأثیری نداره. خیلی خب، کد دعوت رو که وارد کردین وارد این بخش میشین. ببینید، میگه اطلاعات اولیه خودتون رو وارد کنین. شما کد ملی و تاریخ تولد خودتون رو وارد میکنین و روی گزینه ادامه کلیک میکنین. بعد از انجام این کار میگه آقا شماره سریال کارت ملی تو وارد کن. ببینید، این شماره سریال کارت ملی اینجا واردش میکنین. اوکی، بعد از اینکه شماره سریال رو وارد کردین وارد این صفحه میشین. ببینید، توی این صفحه میگه که از خودتون باید یه فیلم برداری کنین از صورت خودتون. این پایین یه گزینه دوربین وجود داره، وقتی روش کلیک میکنین دوربین جلوی گوشیتون فعال میشه و یه دایره توی تصویر هستش. شما توی اون دایره نگاه میکنین، قشنگ صورتتون باید وسط اون دایره باشه. بعد بهتون میگه مثلا سمت راست رو نگاه کنین، شما صورتتون رو میچرخونین سمت راست، بهتون میگه سمت چپ، میچرخونین سمت چپ و تایید میکنین ویدیو رو. بعد از اینکه تایید کردین ویدیوتون آپلود میشه، دیگه احراز هویتتون تموم میشه. خیلی خب، همونطور که میبینین من این کارا رو انجام دادم. ببینید، کد ملی و تاریخ تولد رو تایید کرده، سریال کارت ملی هم داره تایید میکنه، فیلم چهره هم داره تایید میکنه. کل این پروسه 5 دقیقه هم طول نمیکشه. ببینید، کل این تایید شدن 5 دقیقه هم طول نمیکشه. ببینید، بعد چند دقیقه کل این بر وسایل تایید شد. در نهایت این تیک رو میزنم و روی گزینه ادامه کلیک میکنم. خیلی خب، اینجا ازم میپرسه که درخواست صدور کارت فیزیکی، چون قبلا آدرسمو گرفته. ببینید، وقتی شما کد پستیتون رو میزنین، ازتون کد پستی هم میخواد. وقتی کد پستیتون رو میزنین، آدرستون از روی کد پستی ذخیره میشه. البته میتونین آدرستون رو عوض بکنین. ببینید، اینجا گفته که کارت همون بانک پاسارگاد رو میخوای یا نه. میتونین روی درخواست کارت فیزیکی کلیک بکنین، کارت میاد در خونتون، یا اینکه میتونین بزنین نه بعدن. خیلی خب، در نهایت ثبت نامتون انجام میشه. همونطور که میبینین ثبت نام منم انجام شده. این همون صفحه اول بخشه. ببینید، ما اینجا گزینه موجودی و اینا رو داریم.
داریم که مربوط به اطلاعات خودمونه. اینجا گزینه تحصیلات رو داریم، اگه روش کلیک بکنیم وارد این بخش میشیم. ببینید اینجا گفته تحصیلات پشتوانه 1 تا 30 میلیون تومان بدون ضامن و وثیقه. خیلی خب، من روی این کلیک میکنم، اینو واسهتون توضیح بدم. ببینید من الان اینجا میتونم 1 میلیون وام بگیرم، نه 1 قرون تو حسابم واریز کردم نه چیزی، 1 تومان میتونم وام بگیرم. حالا مبلغای دیگه هم داره، ببینید بعد از اینکه 1 تومان رو گرفتم میتونم 2 تومان بگیرم، بعدش 3 تومان، 4 تومان، 5 تومان، 7 تومان تا 30 میلیون تومان. ببینید تا 30 میلیون تومان به من وام میده بدون چک و ضامن و اینا. من الان روی 1 تومان کلیک میکنم، اینجا میگه وام 1 میلیونی داری برمیداری، مهلت مصرف اعتبار 10 روزه، مهلت تسویه 30 روز پس از چیزه. پس ببینید همینطوری الکی بر ندارین، اگه میخواین واقعا مصرفش کنین باید این وامو بردارین، همینطوری الکی نیاین بردارین، چون وامتون به صورت 50-50 واریز میشه. یعنی چی؟ یعنی 50% که خب پوله، پول نقده، 50% اعتباره، یعنی اینکه شما باید حتما خریدی چیزی انجام بدین وگرنه از حسابتون کم میشه. اینجا گفته شیوه بازپرداخت رو میتونین یک جا و چند مرحله ای انجام بدین، مراحل مجاز بازپرداخت 4 بار، یعنی تو 4 قسط میتونین تنظیم بکنین. خیلی خب، اینجا کارمزدشو نوشته، گفته که آقا 23% سالیانه، یعنی 15000 تومان برای این 1 تومان سود و کارمزد و اینا میگیره دیگه، که البته چون 1 ماه هست، مثلا شما وام 30 میلیونی بردارین 450000 تومان نمیشه، چون تو چند ماه میخواین پرداخت بکنین دیگه بیشتر میشه. خیلی خب، در نهایت میتونین روی درخواست اعتبار کلیک کنین و برداشت بزنین، که من الان این کارو نمیکنم چون لازم ندارم. خیلی خب، این از نحوه برداشت وامش بود. در ضمن هر موقعی که شما این وامو تسویه بکنین، مثلا وام 1 میلیونی رو تسویه کردین میتونین 2 میلیونی برداشت بزنین، 2 میلیونی رو تسویه کردین میتونین 3 میلیونی، 4 میلیونی، تا در نهایت برسین به وام 30 میلیونی. دیگه 30 میلیونی هم که رسیدین هر موقع خواستین میتونین این وام 30 تومانی رو بردارین. ما اینجا تسهیلات برآیند رو داریم که گفته از 10 تا 50 میلیون تومان بابت سکه ها میده. حالا من نمیدونم این جریان سکه ها چیه، احتمالاً واسه سرمایه گذاری، مثلا پول بریزین تو بانک پاسارگاد، تو این حسابتون پول بریزین، هر روز یه مقدار سکه میده. به هر حال گفته حداقل سکه لازم 4500 تاست. اینجا یه ماشین حساب داره که میتونین حساب کنین با چقدر پول چقدر سکه میتونین به دست بیارین. این بالا توضیح داده، گفته یه سری تسهیلات میده به شما که تو قالب اعتبار خریده و باز پرداخت 6 تا 12 ماه هست، که خودش توضیح داده دیگه، گفته اگه پول بریزین توی این حسابتون هر روز یه مقدار سکه میگیرین که نیازی به چک و ضامن و سفته و اینام نداره، بر اساس همین سکهاتون میاد اعتبار سنجی میکنه و به شما یه مبلغ اعتبار میده که ازش استفاده بکنید. خیلی خب دوستان، این از توضیحات کامل ویپاد. بازم میگم اگه واقعا نمیخواین از این بخش مثلا همین الان استفاده کنین، نیازی ندارین، قطعا این کارو انجام ندین، نرین الکی وام بردارین. ولی اینو گفتم مثلا واسه کسایی که میخوان چه میدونم لپتاپی بخرن، کامپیوتری بخرن، تو یوتیوب فعالیتشون رو شروع بکنن، یا میکروفون، دوربین، هر چی میخوان بخرن، میتونن از این طریق وامی دریافت بکنن. خیلی خب دوستان، که همه توضیحاتشو گفتم، چیز خاصی نمونده. لایک و سابسکرایب و زنگوله فراموش نشه. فعلا روزتون خوش، خدا نگهدار.